سر آیزاک نیوتن، ریاضیدان، فیزیکدان، اخترشناس و نویسنده اهل انگلستان بود که به عنوان یکی از مؤثرترین دانشمندان کل تاریخ و یک شخصیت کلیدی در انقلاب علمی شناخته می شود. کتاب او اصول ریاضی فلسفه طبیعی که برای نخستین بار در سال 1687 منتشر شد، مبانی مکانیک کلاسیک را بنا نهاد. همچنین او سهم بزرگی در نورشناسی ایفا کرد. در تاریخ 25 دسامبر 1642 به دنیا آمد و در تاریخ 20 مارس 1726 چشم از جهان بست. او فرمولی برای قوانین حرکت و گرانش جهان وضع کرد که دیدگاه غالب علمی را تا پیش از ارائه نظریه نسبیت تشکیل میداد. او از برهانهای ریاضی پیرامون گرانش برای اثبات قوانین حرکت سیاره‌ای کوپلر استفاده کرد. او و لایبنیتس به طور همزمان و مستقل حساب دیفرانسیل و انتگرال را ایجاد کردند. من می توانم حرکت اجسام آسمانی را محاسبه کنم، اما دیوانگی مردم را نه. در برابر هر عمل همیشه یک واکنش مخالف و برابر با آن وجود دارد. مرکز نظام جهان بی حرکت است. ما کتاب مقدس خدا را عالی ترین فلسفه می دانیم. این کیفیت است که باید در نظر گرفته شود، نه تعداد آزمایش ها. افلاطون دوست من است، ارسطو دوست من است، اما بزرگترین دوست من حقیقت است. حقیقت را همیشه در سادگی میتوان یافت، نه در کثرت و آشفتگی چیزها. ما نباید دلایل کافی و درست برای توضیح ظاهر چیزهای طبیعی را بپذیریم. خطا در هنر نیست، بلکه در چیزهای مصنوعی است. آنچه که بالا می رود، باید پایین بیاید. روش مناسب برای بررسی خواص اشیا، استنباط آنها از آزمایش است. اگر خدمتی به مردم کردم، به خاطر فکر صبورانه‌ام است. در غیاب همه دلایل دیگر، انگشت شست به تنهایی مرا به وجود خدا متقاعد می کند. یک جسم در حال حرکت تمایل دارد در امتداد یک خط مستقیم در حرکت باقی بماند، مگر اینکه نیروی خارجی بر آن اثر بگذارد. آیا پرتوهای نور اجسام بسیار کوچک از مواد درخشان ساطع نمی‌شوند؟ خدا همون خداست، همیشه و همه جا. او نه تنها به صورت مجازی، بلکه به طور اساسی در همه جا حاضر است، زیرا فضیلت نمی‌تواند بدون جوهر وجود داشته باشد. وقتی به منظومه شمسی نگاه می‌کنم، متوجه می‌شوم که کفر واقعاً بی‌معنی است. زمین را در فاصله مناسب از خورشید می‌بینم تا مقادیر مناسب گرما و نور را دریافت کند. این اتفاق تصادفی نیست. همه انواع اشیاء آفریده شده که نشان دهنده نظم و زندگی در جهان هستند، تنها با استدلال ارادی خالق اصلی آن که من او را خداوند مینامم میتوانند اتفاق بیفتند. حرکاتی که سیارات در حال حاضر دارند نمیتوانند از هیچ علت طبیعی به تنهایی سرچشمه بگیرند، غیر از اینکه تحت تأثیر یک عامل هوشمند قرار گرفته باشند. فرضیه ها فقط باید تابع تبیین خصوصیات اشیا باشند، اما در تعیین آنها مفروض نباشند، مگر اینکه تا آنجایی که ممکن است آزمایشاتی را ارائه دهند.
همانطور که یک نابینا هیچ تصوری از رنگ‌ها ندارد، ما نیز روشی که خدای حکیم همه چیز را درک می‌کند و می‌فهمد را نمی‌دانیم. تدبیر، هنر بیان کردن نکته‌ها بدون دشمن تراشی کردن است. انسان ممکن است چیزهایی را تصور کند که نادرست است. اما او فقط می‌تواند چیزهایی را که درست است درک کند، زیرا اگر چیزها نادرست باشند، فهم آنها درک نیست. ما دیوارهای زیادی می‌سازیم، اما پل‌ها کافی نیستند. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.